ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرالی. شنوندگان بسیار عزیز ما یاد دارند که در گفتار پیشین ما به جای رسیدیم که شاه کاووس از پیروزی خسرو شاد شد و به نامه او پاسخ داد و آرزو کرد که سرش سبز و دلش پرزیداد باد. نامه را گیو به کیخسرو آورد. کیخسرو از نامه کاووس شاه شاد شد و 3 روز رامشگر و میگسار آورد و شادان بود و روز 4 سپه را ترگ و جوشن داد. لشکر را به گستهم و نوذر سپرد، از گنگ راه چین را پیش گرفت. سپس از لشکر فرستادگان را برگزید و نزدیک فغفور چین و شاه مکران زمین پیغام فرستاد. پیغام تقاضا میکرد که فغفور چین و شاه مکران هر جا سپاه کیخسرو را ببینند باید برایشان خورش‌ها آماده سازند، اگر نه به شمشیر تیز سرشان بریده خواهد شد. فغفور چین این تقاضا را پذیرفت، اما شاه مکران نپذیرفت. کیخسرو با شاه مکران زمین رزمید و او را کشت و از آب زره گذشت. سپس به گنگدیج رسید که آن را سیاوش برآورده بود. افراسیاب چون آگاه شد که خسرو به گنگ رسیده است، دلش پر از تیمار گشت و اینک دنباله داستان را بشنوید. گویندگان ساربان، بنده، گلنسا زمانی و بیرنگی کهدامنی. بازگشتن خسرو از گنگدیج سوی سیاووشگرد. بدانگه که بیدار گردد خروس، ز درگاه برخاست آوای کوس. سپاهی شتابنده و راه جوی، به سوی بیابان نهادند روی. همه نامداران هر کشوری، برفتند جایی که بود مهتری. خورش ها ببردند چند براه، که بود از در شهریار و سپاه. براهی که لشکر همی برگذشت، در و دشت یک سر چو بازار گشت.
کسی را نبود دل که نگشاد دست، به کوه و بیابان و جایی نشست. بزرگان که با هدیه و با نثار، پذیره شدندی بری شهریار. چو دیدند آن خسروی سرفراز، به نزدیک او جمله بردی نماز. چو خلعت فراز آمدیشان ز گنج، نهشتی که با وی برفتی برنج. پذیره شدش گیو با لشکری، وز آن شهر هر کس که بود مهتری. جهاندار بیدار بنواختش، بر رسم پدر جایگه ساختش. چو خسرو به نزدیک دریا رسید، فرود آمد و بادبانها بدید. 2 هفته در آن روی دریا بماند، ز دیدار با گیو چندی براند. همه گفت هر کو ندیده است گنگ، نباید که خواهد به گیتی درنگ. بفرمود تا کار برساختند، 2 زورق بر آب اندر انداختند. پس زورق اندر ز کشتی هزار، به آب اندرون راند پس شهریار. شناسای کشتی هر آن کس که بود، که بر ژرف دریا دلیری نمود. بفرمود تا بادبان برکشید، به دریای بی پایه اندر کشید. همان آب دریای 1 ساله راه، چنان تیز شد باد در 7 ماه. که آن شاه و لشکر بدین سو گذشت، که از باد کژ آستین برنگشت. سپهدار چون سوی خشکی کشید، برون شد ز کشتی و هامون بدید. بیامد بمالید رخ را به خاک، نیایش کنان پیش یزدان پاک. خورش کرد و پوشش فراوان یله، به ملاح و آن کس که کردی خلا. بفرمود دینار و خلعت ز گنج، به کشتی کسی را که بردند رنج. وز آن آب راهی بیابان گرفت، جهان بدو مانده اندر شگفت. چو آگاه شد اشکش آمد براه، ابا لشکری ساخته پیش شاه. پیاده شد از اسپ روی زمین، ببوسید و بر شاه کرد آفرین. همه شهر مکران بیاراستند، ز هر جای رامشگری خواستند. همه راه و بی راه آوای رود، تو گفتی هوا تار بود رود پود. به دیوار دیبا برآویختند، شکر با درم زیر پی ریختند. به مکران هر آن کس که بود مهتری، وگر نامدار و کنداوری. برفتند با هدیه و با نثار، به نزدیک پیروزگر شهریار. وز آن مرز چندان که بود خواسته، فراز آورید اشکش آراسته. از اشکش پذیرفت شاه آنچه دید، وز آن نامداران یکی برگزید. ورا کرد مهتر و مکران زمین، بسی خلعتش داد کرد آفرین. چو آمد ز مکران به نزدیک چین، خود و سرفرازان ایران زمین. پذیره شدش رستم زال سام، سپاه کشاده دل و شاد کام. چو از دور کیخسرو آمد پدید، سوار سرافراز چترش بدید. پیاده شد از دور بردش نماز، گرفتش به بر شاه گردن فراز. بگفت آن شگفتی که دید اندر آب،
زیگون بودنی جادو افراسیاب، به چین نیز مهمان رستم بماند، به یک هفته از چین ماچین بیراند. به فغفور و خاقان سپردان زمین، بسی شاه را خواندند آفرین. بسی خلعت و پندها دادشان، ز غم کرد یک سر دل آزادشان. همه رفت سوی سیاوخش گیر، به ماه سفندارموز روزی ایرد. چو آمد بدان شارسانی پدر، دو رخسار پر از آب و پرخون جگر. به جایی که گر سیوزی بد نشان، گروهی به نفرین و مردم کشان. سری شاه ایران بریدند خوار، بیامد به آن جایگه شهریار. همه ریخت بر سر از آن تیره خاک، همه کرد رو و بری خیش چاک. بمالید رستم بر آن خاک روی، به نفرین سیاه کرد جانی گروی. همه گفت کیخسرو شهریار، مرا ماندی در جهان یادگار. نماندم به کینی تو مانیده چیز، برنجاندرم تا جهان است نیست. بپرداختم تخت ز افراسیاب، وز این پس نه آرام جویم نه خواب. به امید آن کش به چنگ آورم، جهان پیش او تار و تنگ آورم. از آن پس بر آن گنج بنهاد سر، که مادر بر او یاد کرد از پدر. دری گنج بگشاد و روزی بداد، دو هفته بر آن شارسان بود شاد. بر رستم 200 بدره دینار داد، همان گیو را چیز بسیار داد. چو بشنید گستهم نوذر که شاه، بر آن شارسانی پدر کرد راه. پذیره شدش با سپاهی گران، از ایران بزرگان و کنداوران. چو از دور دیدش سر و تاج شاه، پیاده فراوان بپیمود راه. سپه یکسره خواندند آفرین، بر آن دادگر شهریار زمین. و گستهم فرمود تا برنشست، همه رفت شادان و دستش به دست. کشیدن از آن روی به پیشتگان، سپه را به نزدیک شاه آب و رنگ. وفا چون درختی بود میوه‌دار، کجا هر زمان نباید ببار. نیاسود یک تن ز خورد و شکار، همان یک سواره همان شهریار. ز ترکان هر آن کس که بود سرفراز، شدند از نوازش همه بی نیاز. برخشنده روز و به هنگام خواب، همه آگهی جوست ز افراسیاب. از ایشان کسی زو نشان نداد، نکردند از او در جهان نیز یاد. جهاندار یک شب سر و تن بشست، بشد دور با دفتری زند و اوست. همه شب به پیش جهان آفرین، همه بود گریان و سر بر زمین. همه گفت کین بنده ناتوان، همیشه پر از درد دارد روان. جهان کوه و دشت و بیابان و آب، همه کوبم از بحر افراسیاب. که او راه تو دادگر نسپرد، کسی را زکیتی به کس نشمرد. تو دانی که او نیست بر داد و راه، بسی ریخت خونی سری بی گناه.
مگر باشدم دادگر یک خدای، به نزدیک آن بدکنیش رهنمای. وگر نیز من ناسزا بنده ام، پرستنده آفریننده ام. بگیتی از او نام و آواز نیست، ز من راز باشد ز تو راز نیست. اگر زو تو خشنودی ای دادگر، مرا بازگردان ز پیکار سر. بکش در دل این آتشی کین من، به آیین خویش آور آیین من. ز جای نیایش بیامد به تخت، جوانی سرافراز بیدار بخت. همه بود یک سال به پیشگن، برآسود از جنبش و ساز جن. بازگشتن کیخسرو از توران به ایران زمین. چو بودن به گنگ اندرون شد دراز، به دیدار کاووسش آمد نیاز. به گستهم نوذر سپرد آن زمین، ز قیپچاق تا پیش دریای چین. به اندازه لشکر به گستهم داد، بدو گفت بیدار دل باش و شاد. به چین و به مکران زمین دست یاز، به هر کس فرستادن نامه ساز. همه جوی ز افراسیاب آگهی، مگر زو شود روی گیتی تهی. وز آن جایگه خواسته هرچی بود، ز دینار و از گوهری نابسود. ز مشک و ز کافور و زرین ستام، همان یاره و اسب و تخت و غلام. ز گستردنی ها و دیبای چین، ز چیزی که خیزد ز مکران زمین. ز گاوان گردون کشان 40,000، همی راند پیش اندرون شهریار. همه گفت هر کس که کس پیش از این، ندید و نبود خواسته بیش از این. سپه بود چندان که بر کوه و دشت، همی در شب و روز لشکر گذاشت. چو دیدار برداشتی پیش رو، به منزل رسیدی همی نو به نو. بیامد بدین هم نشان تا به چاج، بیاویخت تاج از بری تخت عاج. به سوغد اندرون بود 1 هفته بیش، تلیمان و خوزان همی رفت پیش. وز آنجا به شهری بخارا کشید، ز لشکر زمین شد همین ناپدید. بخورد و بیاسود و 1 هفته بود، دوم هفته با جامه نابسود. غمی شد از آن روزهای شده، بیامد خروشان به آتش کده. که تور فریدون برآورده بود، بدو اندرون کاخها کرده بود. بگسترد بر موبدان سیم و زر، به آتش پراکند چندی گوهر. وز آن جایگه سر برفتن نهاد، همی رفت با کام دل شاه شاد. ز جیحون گذر کرد بر سوی بلخ، چشیده ز گیتی بسی شور و تلخ. و بلخ اندرون بود 1 هفته شاه، سری هفته از بلخ بگزید راه. به هر شهر در نامور مهتری، بماندی سرافراز با لشکری. ببستند آذین و بیراه و راه، به جایی که بگذشت شاه و سپاه. سوی طالقان آمد و مرو رود،
جهان پر شد از ناله نای و رود. همه شهر یکسر بیاراستند، می و رود و رامشگران خواستند. درم ریختند از بر و زعفران، چو دینار و مشک از کران تا کران. و از آن سو براه نشاپور شاه، بیاورد پیلان و گنج و سپاه. به شهر اندرون هر کی درویش بود، وگر خوردش از کوشش خویش بود. درم داد مر هر یکی را ز گنج، پراکنده شد بدره 55. و از آنجا سوی دامغان برکشید، همه راه زر و درم گسترید. و یک هفته آنجا بیاسود شاه، همان دید پیلان و اسب و سپاه. سری هفته را کرد آهنگی ری، همه راه با رامش و رود و می. 2 هفته ببخشید و هم داد کرد، سوم هفته آهنگ بغداد کرد. هیونان فرستاد چندی زیری، سوی پارس نزدیک کاووس کی. باز آمدن کیخسرو به نزد نیا. دل شاه از آن آگهی تازه شد، تو گفتی که بر دیگر اندازه شد. به ایوانها تخت زرین نهاد، به خانه در آرایش چین نهاد. ببستند آذین به شهر و به راه، همه برزن و کوی و بازارگاه. پذیره شدندش همه مهتران، بزرگان هر شهر و کندآوران. همه راه و بی راه گنبد زده، جهان شد چو دیبا به زر آزده. همه مشک و گوهر برآمیختند، ز گنبد به سرها فرو ریختند. چو بیرون شد از شهر کاووس کی، ابا نامداران فرخنده پی. نیا را بدید از کران شاه نو، برانگیخت آن باره تیز رو. همی برد پیش نیا شه نماز، نیا می نوازید شه را به ناز. گرفتند مر یکدیگر را به بر، بسی بوسه دادند بر روی و سر. همی هر دوان زار بگریستند، که یک چند بی آرزو زیستند. همی آفرین کرد کاووس کی، بر آن شاه نیک اختر و نیک پی. همی گفت بی تو مبادا جهان، نه تاج بزرگی و تخت مهان. که خورشید چون تو ندیده است شاه، نه اسپ و نه جوشن نه تخت و کلاه. ز جمشید تا بر فریدون رسید، سپهر و زمین چون تو شاهی ندید. نه زینسان کسی رنج برد از مهان، ندید آشکار و نهان جهان. بد و نیک گیتی بدیدی همی، جهان را به پی بسپریدی همی. سیاوش گر از دخمه باز آمدی، به فر تو او را نیاز آمدی. گر او شد جهان بر تو فرخنده باد، دل و جان بدخواه تو کنده باد. بدو گفت شاه این به بخت تو بود، برومند شاخ درخت تو بود. کسی کش به گیتی تو باشی نیا، بروید مر او را ز خارا گیا.
نیایش ببوسید دندان و لب، که بی تو مبادا مرا روز شب. زبرجد بیاورد و یاقوت و زر، همی ریخت بر تارک شاه بر. بدان گونه تا تخت گوهرنگار، شدش پایها ناپدید از نثار. بفرمود پس کانجمن را بخوان، به ایوان دیگر برآرای خوان. نشستند در گلشن زرنگار، بزرگان پرمایه با شهریار. همی گفت شاه آن شگفتی که دید، بدیده ندیده نه از کس شنید. ز دریا و از گنگ دژ یاد کرد، لب نامداران پر از باد کرد. از آن خرمی شهر و آن دشت و راغ، چمنها و پالیزها چون چراغ. بدو ماند کاووس کی در شگفت، ز کردارش اندازه ها برگرفت. بدو گفت روز نو و ماه نو، ز گفتارهای نو شاه نو. نه چون تو کسی در جهان شاه دید، نه این داستان گوش هرگز شنید. کنون ما بدین اختر نو کنیم، به می در همی یاد خسرو کنیم. بیاراست آن گلشن زرنگار، می آورد یاقوت لب میگسار. به یک هفته ز ایوان کاووس کی، همی موج برخاست از جام می. به هشتم در گنج بگشاد شاه، همی ساخت این رنج را پایگاه. بزرگان که بودند با او به هم، به رزم و به بزم و به شادی و غم. براندازشان خلعت آراستند، ز گنج آنچه پرمایه تر خواستند. جهان پهلوان رستم و پور اوی، سوی زال فرخ نهادند روی. برفتند هر کس سوی کشوری، سرافراز با نامور لشکری. بپردخت از آن پس به کار سپاه، درم داد یک ساله از گنج شاه. وز آن پس نشستند بی انجمن، نیا و جهانجوی با رایزن. چنین گفت خسرو به کاووس شاه، که جز کردگار از که جوییم راه. بیابان و یک ساله دریا و کوه، برفتیم با داغ دل یک گروه. به کوه و بیابان و دریا و آب، نشانی ندیدیم ز افراسیاب. گر او یک زمان اندر آید به گنگ، سپاه آرد از هر سویی بیدرنگ. همان رنج و سختی به پیش اندر است، اگر چندمان دادگر یاور است. نیا چون شنید از نبیره سخن، یکی رای پیرانه افکند بن. بدو گفت ما هم چنین باد و اسب، بتازیم تا خوان آذرگشسپ. سر و تن بشوییم با پا و دست، چنان چون بود مرد یزدان پرست. به زاری ابا کردگار جهان، به زمزم کنیم آفرین نهان. بباشیم در پیش یزدان به پای، مگر پاک یزدان بود رهنمای. به جایی که او دارد آرامگاه، نماید نماینده داد راه. بر این رای گشتند هر دو یکی، نگردید یک تن ز راه اندکی. نشستند چون باد هر دو بر اسپ، دمان تا در خوان آذرگشسپ.
برفتند با جامه های سپید، پر از ترس دل یک به یک پر امید. چو آتش بدیدند گریان شدند، چو بر آتش تیز بریان شدند. بر آن جایگه زار و گریان دو شاه، به پیش خداوند خورشید و ماه. جهان آفرین را همی خواندند، بر آن موبدان گوهر افشاندند. چو خسرو به آب مژه رخ بشست، برافشاند دینار بر زند و وست. به یک هفته بر پیش یزدان بودند، مپندار کآتش پرستان بودند. که آتش بدانگاه محراب بود، پرستنده را دیده پر آب بود. اگر چندت اندیشه گردد دراز، هم از پاک یزدان نیی بی نیاز. به 1 ماه در آذرابادگان، ببودند شاهان و آزادگان. گرفتار شدن افراسیاب بر دست هوم از نژاد فریدون. وزان پس چنین بود که افراسیاب همی گشت هر جای بی خورد و خواب. نه ایمن به جان و نه تن سودمند، همیشه هراسان ز بیم گزند. همی از جهان جایگاهی بجست، که باشد به جان ایمن و تندرست. به نزدیک برده یکی غار دید، سر کوه غار از جهان ناپدید. خورش برد و از بیم جان جای ساخت، به غار اندرون جای بالای ساخت. همی بود چندی به غار اندرون، ز کرده پشیمان و دل پر ز خون. یکی نیک مرد اندران روزگار، ز تخم فریدون آموزگار. پرستنده با فر و برز کیان، به زنار کیشاه بسته میان. پرستشگهش کوه بودی همه، ز شادی شده دور و دور از رمه. کجا نام آن نامور هوم بود، پرستنده دور از بر و بوم بود. همی رفت روزی بر آن کوه بر، ز بهر پرستیدن دادگر. نیایش کنان هوم بر کوهسار، و پیش جهاندار پروردگار. پرستش همی کرد پشمینه پوش، ز غارش یکی ناله آمد به گوش. چو آن ناله زار بشنید تفت، شتابان به نزدیکی غار رفت. بر آن ناله زار بگشاد گوش، که افراسیاب از دل پرخروش. همی گفت کی برتر از برتری، ز راز دل من تو آگه تری. که زارا سرا نامور مهترا بزرگا، ز هر نامور برترا. همه ترک و چین زیر فرمان تو، رسیده به هر جای پیمان تو. یکی غار داری ز بهره به چنگ، کجاتان بزرگان و مردان جنگ. کجاتان هم از زور و مردانگی، دلیری و نیروی و فرزانگی.
کجاتان دل ایران و مردان مرد به پیشت ستاده به روز نبرد، که اکنون بدین تنگ غار اندری، گریزان به سنگین حصار اندری. به ترکی چو آن ناله بشنید هوم، پرستش رها کرد و بگذاشت بوم. چنین گفت کاین ناله هنگام خواب، نباشد مگر بانگ افراسیاب. چو اندیشه شد بر دلش بر درست، در غار تاریک چندی بجست. بدید اندر آن هنگ افراسیاب، در او ساخته جای آرام و خواب. بیامد به کردار شیر ژیان، ز پشمینه بگشاد گرد میان. کمندی که بر جای زنار داشت، که آن در پناه جهاندار داشت. گرفت آن به دست و همی خواند است، به هنگ اندرون شد مر او را بجست. برآویخت با هوم افراسیاب، همی کرد بر چاره جستن شتاب. بیاویختند آن دو تن سخت دیر، با آخر ورا هوم آورد زیر. ورا بر زمین هوم بفگند پست، چو افگنده شد بازوی او ببست. همی رفت او را پس اندر کشان، همی تاخت با رنج چون بیهشان. شگفت ار بماند بر این بر رواست، هر آن کس که او در جهان پادشاست. جز از نیک نامی نباید گزید، بباید چمید و بباید چرید. از آن پس که چندان بدش ناز و کام، توانایی و لشکر و گنج و نام. ز گیتی یکی غار بگزید راست، چه دانست کان هنگ دام بلاست. گریختن افراسیاب از دست هوم. چون شاه را هوم بازو ببست، همی بردش از جای خواب و نشست. بدو گفت که ای مرد با ترس و باک، پرستنده در پیش یزدان پاک. چه خواهی ز من کیم در جهان، نشسته در این غار بی بن نهان. بدو گفت هوم این نه آرام توست، جهانی سراسر پر از نام توست. بدو گفت کاندر جهان بی گناه، کرا دانی ای مرد با دستگاه. چنین راند بر سر سپهر بلند، که آمد ز من درد و رنج و گزند. کجا برد خواهی مرا بسته زار، نترسی ز یزدان به روز شمار. بدو گفت هوم ای بد بدگمان، همانا فراوان نماندت زمان. سخنهات چون در گلستان خو است، تو را هوش بر دست کیخسرو است. بپیچید دل هوم را زین نژند، بر او سست کرد آن کیانی کمند. چو دانست کان مرد پرهیزکار، ببخشید بر ناله شهریار. بپیچید و زو خویشتن در کشید، به دریا درون جست و شد ناپدید. شگفتی بماند اندر آن هوم سخت، که چون شد به آب آن نگون گشته بخت. چنان بد که گودرز کشوادگان، همی رفت با گیو و آزادگان. گرازان و تازان به نزدیک شاه،
به دریا نگه کرد چندان ز راه، همان گونه آب را تیره دید، پرستنده را دیدگان خیره دید. به دل گفت کاین مرد پرهیزکار، همی از لب آب گیرد شکار. نهنگی مگر دام ماهی گرفت، بدید و از او مانده اندر شگفت. بدو گفت کای مرد پرهیزکار، نهانی چه داری بکن آشکار. از این آب دریا چه جویی همی، مگر تیره تن را بشویی همی. بدو گفت هو ای سرافراز مرد، نگه کن یکی اندرین کار کرد. یکی جای دارم بر این تیغ کوه، پرستشگهی نیز دور از گروه. شب تیره در پیش یزدان بدم، همه شب ز ایزد پرستان بدم. بدانگه که خیزد ز مرغان خروش، خروشیدن زارم آمد به گوش. همانگه گمان برد روشن دلم، که من بیخ کین از جهان بگسلم. بدین گونه نوحه به هنگام خواب، نباشد مگر زان افراسیاب. بجستم همه کوه و غار، بدیدم در هنگ آن سوگوار. به هنگ اندرون خفته آن شوربخت، همی زار بگریست بر تاج و تخت. چو در هنگ رفتم بجست او ز جای، همان سنگ خارا گرفتش دو پای. دو دستش به زنار بسته چو سنگ، بدان سان که خونریز گشتش دو چنگ. ز کوه اندر آوردمش تازیان، خروشان و نوحه کنان چون زنان. ز بس ناله زار و سوگند او، یکی سستر کردم آن بند او. بر این جایگه بر ز چنگم بجست، دل و جانم از جستن او بخست. در این آب خنجست پنهان شده است، بگفتم به تو راز چونان که هست. چو گودرز بشنید این داستان، به یاد آمدش گفته باستان. نخستین بر آتش نیایش گرفت، جهان آفرین را ستایش گرفت. بپردخت و بگشاد راز از نهفت، همه دیده با شهریاران بگفت. همانگه نشستند شاهان بر اسپ، برفتند از ایوان آذرگشسپ. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید. انجام گفتار ادبی